روزه عرفه و روزه محرم و باز شبهای قدر و شب زنده داری میکنیم. نباید که مایان مغرور گردیم که این همه عبادت ها کردم نخواد از آن گناه های من باقی ماند. نه، مؤمن تا دم مرگ، تا آخرین لحظه باید استغفار کند. و حتی مؤمنان در قرآن کریم آمده است که در روز قیامت در وقت از پل صراط گذشتن هم ربنا اتمم لنا نورنا گویان دعا میکنن خداوندا نور ما را برای ما پوره گردان و راه ما را به سوی جنت آسان گردان. یعنی مؤمن همیشه باید در یادش گناهایش باشد تا که سرخم باشد، مغرور نگردد. و مؤمن باید همیشه به امید پروردگار باشد. نباید یکی این روزه ها رو گرفتیم و بعداً از خود رفتیم یا خیلی گفتم از دروازه های مغروری شیطان به قلب ما آمد و گفت انا این روزه ها را هم گرفتی، این روزه رو هم گرفتی، دیگر از تو هیچ گناه باقی